گرامی، درود بر شما. امروز درباره فرایند علمی و درست برش دسته تار میخوایم با هم صحبت کنیم. ناگفته نماند که دسته تار چیزی متفاوت از دسته کلنگ است. اون چیزی که غالبا در فروشگاه چوب موسیقی ایران متاسفانه پیدا میشود، شاید نهایتاً به درد کلنگ بخورد. خب این فرایند طولانی است و ویدیو کامل اون به زودی به امید خدا برای شما بارگذاری خواهد شد. اما در اینجا به مراحل پایانی تولید دسته تار میپردازیم. نخستین مرحله از مراحل پایانی داشتن یک تخته است، این چنین تخته خشک با برش شعاعی، یعنی در انتهای این تخته رگه های سالیانه باید به سطح بالا و زیر تخته عمود باشد. خب ملاحظه کردید رگه ها ریز، پرمگسی ها هویدا و اینها همه نشانه از یک برش دقیق است. هنگامی که چنین چوبی برش خورد که گفتم ویدیو اون به زودی بارگذاری خواهد شد، این چوب باید چیزی در حدود 1 سال در انبار باقی بماند. به چه ضخامتی؟ ضخامت دسته تار برای فروش چیزی بوده 4.5 سانت است، ما 3-4 میل تا نیم سانت بیشتر، از 4.7 الی 5 سانتی متر، در واقع برابر با تخته 2 اینچ باید این تخته را برش زده باشیم. ملاحظه می‌فرمایید که رگه ها در تمام این تخته ها کاملا عمود بر سطح بالا و سطح پایین و موازی با 2 تا لبه هست. این چوب شعاعی است. گفتم که رسیدن به این چوب کاری فوق‌العاده تخصصی، دشوار و زمانبر است که ویدیو کامل اون به زودی بارگذاری خواهد شد. هر جا که در ویدیو میگیم تخته شعاعی، مراد چنین تخته است. اما چگونه از این تا دسته تار برش خورده و نهایی برسیم، این در ادامه با ما همراه باشید. در این مرحله که تخته شعاعی با طول قطع شده و نزدیک به نهایی به دست آمد، ما باید مطابق این خطوط سالانه که در اینجا بخشی از دایره است، اینجا یک خط راست دیده می شود، این چوب را به عرضهای مناسب تقسیم کنید. این که عرض کردم، گفتم بریدن 4 تراش برای دسته کلنگ، بریدن 4 تراش برای پالت با بریدن 4 تراش برای دسته ساز متفاوت است و هر 4 تراش گردویی که در بازار بود ولو انقدر سیاه بود به اندازه چوب آبنوس، این را دسته ساز حساب نکنید. برای همین کار است. این کار فرایند تخصصی و خیلی جاش مثل همین مرحله اصلا قابل انجام با گونیا نیست. این که ما الوار بچسبونیم به گونیای دستگاه، از یه طرف مثلا 5 بریم، از یه طرف 5، این مشکی هم باشه چوبش هیچ موقع دسته ساز نخواهد بود. من خواهش میکنم دوستان که سطح دانش، سطح آگاهی رو بالا بیارید که افرادی که چوب برند و سواد این کار رو ندارند به شغل شما توهین نکنند، مانند گیتارسازها، مانند ویولنسازها که پرستیژی برای کار خودشان ایجاد کردن. حالا در این مرحله ما یکی از رگه های سالیانه درخت را باید به اصطلاح به کار ببندیم. میشه از سمت مغز بیایم به سمت پوست، میشه از سمت پوست بریم به سمت مغز. یه مقدار کار دشواری است. من یکی از خطوط سالانه رو اینجا با خط مشخص کردم. معمولا سفیدی چوب رو میاندازیم، چندان استفاده نمی کنیم که ما هم همون کار رو میکنیم. عرض به درد بخور باقی مانده باید تعداد صحیحی دسته ساز بدهد. موازی با اون رگه‌ای که پیدا کردیم یه خط باید بکشیم.
به این ترتیب رگه های درخت گفتم اینجا بخشی از دایره است، اینجا بخشی از خط راست، دقیقاً با طول دسته موازی خواهد شد. خب من از این قسمت شروع میکنم و یک خط میکشم. میشه الان تا یه حد زیادی اطمینان داشت که این خطی درست بوده. سفیدی چوب را از روی این خط جدا می‌کنم. عزیزان، یکی از نشانه‌های چوب درست برش خورده این است که پوست درخت و این سطح زیر پوست به سطح برش ما عمود باشد. این پوست درخت خودش موازی با این دایره هاست، هیچ فرقی نداره. یعنی چوبی که شعاعی برش خورده چیزی به نام رفت به اون مفهوم رایج اصلا ندارد. اینکه بغل الوار کج باشد به این ور یا این ور چنین چیزی نیست. بغل الوار درست عمود بر سطح الوار است. حالا این به دست آمد، اجازه بفرمایید که من برای باقی تخته ها این کار را بکنم و با هم مراحل بعدی را خواهیم دید. این بخش های برون چوب را جدا کردیم. ببینید دوستان گرامی، یکی از دلایلی که دسته ساز خوب نمیتواند ارزان باشد این است که این همه پرت در اون چوب هست، به غیر از تمام فرایند پیچیده برش. خب اینها معمولاً کاربردی ندارن، هرچند که رگ ریزترین، سبکترین و معمولاً راستترین بخش درخت همین قسمت است. اما چون سفید هست ما اینها را جدا میکنیم و خیلی وقتا در هیزم میریزیم. حالا به برش سوم میرسیم. این یک نکته خیلی خیلی تخصصی و دقیق و رعایت کردنش هم البته کار خیلی ساده ای نیست. ببینید درخت معمولاً سیلندر یا استوانه‌ای که ما تعریف میکنیم رشد نمی کند. در شاید کارهای عادی و دست کلنگبری این مهم نباشد، اما برای آلات موسیقی که حساس‌ترین مصرف چوب هستند این بسیار مهم است. اینجا رگه ها نسبت به اینجا یک تمایلی پیدا کردن. بعد از دوبرش، در دوبرش نخست رگه ها کاملا موازی این لبه ها هستند، اما به سببی که اینجا به ریشه نزدیک بوده، اینجا به سر درخت نزدیک بوده، الان رگه ها یک تمایل خیلی کمی دارن. این آخرین نکته تخصصی که از بحث کنونی باید خدمتتان عرض میکردم همین بود. اینجا ما باید یک کنیک یا یک مثلث از این چوب در بیاریم تا دوباره رگه ها با طول دسته موازی شوند. فرآیند برش دسته های ما به پایان رسید. دسته هایی شدن با رگه هایی موازی با طول،
سطح اونها پرمگسی البته فکر میکنم که به راحتی در دوربین قابل نشان دادن نباشد این پولک ها، چون خیلی ریز هستند. و در سطح دوم که سطح مماسی باشد، نقش خاصی در این دسته ها ملاحظه نمی‌فرمایید. این سطح مماسی و این هم سطح شعاعی. امیدوارم پولک های پرمگسی برقشان در اینجا دیده بشوند. یک نکته هم که هست، دوایر سالانه در انتهای دسته ها بر سطح بالا و پایین عمود هستند. این شیوه علمی درست و در این حال دشوار و طاقت فرسای تولید دسته تار می باشد. تخطی از این شیوه معمولا حاصلی جز دسته کلنگ ندارد. سپاس که با ما همراه بودید. منتظر نظرات شما در پایین این ویدیو هستم. درود بر شما.